حتی اگه تحصیل کردم که باشه، خیلی تحصیل کردم باشه، این خبرها نیست. چه تفاوتی موفقیت اینجا با کشور خودمون داره؟ سرعت رشد پیشرفت شما در جامعه آلمان خیلی بیشتره. حجم نیروی کاری که داره وارد بازار کار میشه خیلی کمتر نسبت به اون حجم نیروی کاری که نیاز داره. خیلی هاشون همینو میتونستن توی ایران انجام بدن، ولی بازی براشون، یعنی زمین بازی نبوده. شما وقتی چمنی وجود نداشته باشه چجوری میتونی فوتبالیست خوبی بشی؟ فکر میکنم اگه میخواستم تو این پوینت توی ایران برسم، کسی که از صفر شروع میکنه باید یه چیزی هول و هوش حداقل 12 سال سابقه داشته باشه. یه سری آدما مهاجرت میکنن موفق میشن، یه سری آدما مهاجرت میکنن و موفق نمیشن. تو ایران ما فرهنگ داکیومنت سازی نداریم متاسفانه و من ندیدم. شما لپتاپ می‌زدم کنار، واقعا گریه می‌کردم. این اشتباهه. شما اگه قرار بود تو این کلونی باشی، خب تو ایران بودی یا تو جامعه خود بودی؟ مهدی آزاد بالاخره اومدی آقا. دمت گرم. عرضم به خدمتت که شروع کنیم. بله. خیلی. میخوام از اول شروع کنیم. مهدی من بگو که چه چیزی باعث شد که تصمیم مهاجرت بگیری؟ چه کسی یا چه چیزایی باعث این تصمیم شده؟ خب پروسه مهاجرت یه پروسه خیلی طولانیه. اینجوری نیست که یه شب اتفاق بیفته، ولی خب عوامل زیادی هست که دست به دست هم بده شما تصمیم به مهاجرت بگیری، و وقتی که تصمیم گرفتی دوباره خودش پروسه طولانی تری هست که این اتفاق بیفته. میل به رشد و پیشرفت و قرار گرفتن تو محیط بین‌المللی بیشترین عاملی بود که باعث شد که من این اتفاق برام بیفته. تصمیم داشتی از اول بیای آلمان؟ تصمیم داشتی یک کشوری انتخاب کنی بری اونجا؟ هدف آلمان رو نداشتم، ولی اتفاقی که افتاد این بود که یعنی برنامه‌ای که توی ذهن من بود این بود که توی مسیری قرار بگیرم، حالا توی یکی از کشورهای جهان اول. زیاد فرق نمی‌کنه که کدوم یک از این کشورها باشه. ولی برنامه‌ای برای آلمان نداشتم در واقع. یه جورایی پیش اومد. یعنی یه دونه جاب آفر گرفتی اومدی؟ آره. یه دونه جاب آفر گرفتم اومدم و پیش رفتم. اون روزی که اولی که اومدی اینجا رو یادته؟ حالا اون شهری که رفتی چه اتفاقی بسات افتاد؟ آره، من از چه حسی داشتی؟ لحظه تیک آف پرواز از ایران تا لندینگ اینجا و قبل از این لندینگ دوری بالای شهر زد و از جای بسیار سرسبز گذشت. از ابرا که اومد پایین جای بسیار سبز دیدم. البته نیمه بارونی بود، تقریبا شبیه آب و هوای اردیبهشتی. حالا اکثر موقع ها اینجا این شکلیه. من به شهر نورنبرگ رفتم. بله، خیلی اکسپریانس جالبی بود برام. چه حسی داشتی؟ حس نمیتونم بگم مثلا حس خیلی متفاوتی بوده، نه، ولی خب یه محیطی بود که اولین برخوردم با اون مأمور آفیسر بود که خب به من خوش آمدگویی گفت، پاسپورتمو چک کرد و رفتم داخل. البته من فکر نمی‌کردم با من انگلیسی صحبت بکنه، ولی با انگلیسی صحبت کرد. خیلی هم مؤدب بود. تو فرودگاه بود؟ بله تو فرودگاه بود. البته خب پلیس بود. معمولا پلیسای ما الان شما تو فرودگاه ما بری فکر نمی‌کنم انگلیسی با شما صحبت بکنن. در این حدی که البته من هیچ وقت پیش نیومده با پلیس ایرانی. پلیس ایران که با تو انگلیسی صحبت نمی‌کنه. آره دیگه، ولی خب نمیدونم، ولی خب برام جالب بود. من فکر می‌کردم چون قبلا شنیده بودم آلمانی‌ها به زبان خودشون صحبت می‌کنن و فکر می‌کردم که مثلا اونم خیلی ریستریکت هستن به این زبان اینا. یه وقت اینترنشنالی دیگه باید اینترنشنال. اصلا احتمالاً به خاطر هم. بزرگترین چالشی که تو هفته‌های اول اینجا داشتی، تو ماه‌های اول اینجا داشتی چی بوده؟ اینجا همه چیزش برام عجیب بود. همش چالش بوده. چالش نمیشه گفت ولی عجیب بود، اما چالش هم پیش اومد در کنارش دیگه. چون زمانی که من اینجا وارد شدم تقریبا جنگ اوکراین و روسیه اتفاق افتاده بود و مهاجرای زیادی از اوکراین داشتن می اومدن و شروع کردن به اومدن و من هر موقع هر جایی میرفتم که مربوط به امور خارجی بود همش باید تو صفایی می‌ایستادم. آره، چالشاش بیشتر اینا بود که مثلا من یه لحظه شنیده بودم که آلمان صفی نیست، ولی اینجام صف دیدم و البته چون خیلی صفا طولانی بود مهمترین قسمتاش این بود که سیستماشون داشت اتوماسیون میشد و از حالت پیپر ورک داشت خارج میشد و بیشتر آنلاین ترمین دادن و اینکه چجوری آنلاین ترمین بگیری و به چه نحوی هستش و اینا یه خورده برام چالش بود که من نمیدونستم
مثلا شما وقتی اپلای میکردی برای آنلاین ترمین مثلا به شما وقت 3 ماه 4 ماه دیگه میداد، ولی بعد یه سری تریکا یاد گرفتم که مثلا شما میتونید ترمینال رو زودتر بکنی احتمالاً. اینا یه خورده چالش بود که بعد اینا رو میپرسیدم از آلمانی‌ها که میپرسید بلد نبودن چون درگیرش هیچ وقت نمیشدن. آره از ایرانی‌ها هم که میپرسید بنده خدا اصلا اینا تجربه نکرده بودن چون داشت تازه اتوماسیون میشد این سیستم پیپر ورکشون و اطلاعات خیلی کم بود. در واقع خودم یه جورایی باید کشف میکردم اینا رو. اولین شغلی که اینجا شروع کردی چی بود یا حالا شغلایی که اینجا شروع کردی چی بود؟ من تخصصم اتوماسیون و برق هستش و تو این حوزه هم بیشتر فعالیت کردم. یعنی از اولین شغلی که من گرفتم اومدم از روز اول شغل داشتم وقتی وارد آلمان شدم و تو حوزه برق و اتوماسیون مخصوصا صنایع دریایی نفت و گاز فعالیت کردم. اون سختی و مشکلاتی که تو روند کارت داشتی، روند کار شغلی، معمولا آدمای خیلی ولکامی هستن به خارجی که چون از قبل همه عواملش و همه مسائلش در نظر میگیرن، ولی خب به خاطر خیلی مسائل دیگه ای مثلا فرهنگ کاری، چون بالاخره اینا توی فرهنگی قرار گرفتن و نتیجه شده این حالا تو بازه زمانی شما کوتاه مدت با اینا کار بکنی متوجه میشی که یه سری اختلافات فرهنگی مخصوصا کاری برای ما وجود داره که من نمیخوام زیاد دیپ توش وارد بشم، ولی خب همین باعث شده خروجی جامعه‌ای مثلا حالا یه ذره دیپ هم وارد چی ایراد نداره. مشکلاتی رو بدونیم مشکلات نیست، متفاوت فکر کردن به نوع و نحوه کاره. ما از جزئی ترین آدمامون تا بزرگترین مدیرامون یه فرهنگ دیگه کاری داریم یه جورایی. یعنی تفاوت فرهنگی باعث یه سری بروز یه سری مشکلات میشه. آره من بروز مشکلات نه، خروجیش متفاوت میشه. نمیتونم بگم این خروجی خوبه یا بده، ولی خروجی این میشه که شما میتونی خروجی بهتری داشته باشی تو صنعت، چون من حوزه فعالیتم صنعته و مثلا وقتی که اینجا یه نفر شروع به کار میکنه اینجوری نیست که حالا به بسم الله بیان بهش یه سمتی رو بدن. حتی اگه تحصیل کردم که باشه، خیلی تحصیل کردم باشه، این خبرها نیست. باید از بیس شروع بکنه، یاد بگیره تا بیاد بالا و یواش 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 مثلا یاد بگیره که پروژه های خیلی پیچیده رو هندل بکنه و چون بحث بودجه است، بحثا صرفا اقتصادیه و خروجی در واقع اون بازدهی کار دیده میشه. ولی تو مثلا پروژه های ایران این شکلی دیده نمیشه، چون ما حالا هر جایی هم که فکر میکنم کم بوده بودجه باشه یه جورایی از یه جای دیگه، حالا از دولت، نفت، حالا هر چیز دیگه ساپورت میشه و اون خلای مدیریتی که به وجود اومده یا خلای نیروی کاری که به وجود اومده اونجوری جبران میشه. ولی اینجا نه، اینجا اینجوری نیست. اینجا مثلا شما اگه مهندس برق هستی ازت واقعا توقع دارن بتونی طراحی بکنی، اصلا کاری ندارن، میگن آقا شما مهندس برق هستی، توانایی این کارو داری، بعد انجامش بدی. اگه توانایی ندارین وارد رقابت نمیشی و این خیلی تفاوته. من فکر میکنم شما وقتی وارد یه سیستمی توی ایران میشی همینجوری که میری جلوتر این ساده تر به تو میشه، یه جوری اونجا حق آب و گل انگار پیدا میکنی. یا مثلا حالا درست خروجی باید داشته باشی بیشتر، حالا تو حوزه مهندسی هم به خاطر حالا خیلی مسائلی که تو جامعه ما بوده، نمیدونم حالا تو حوزه‌ای که من فعالیت میکنم، معمولا تعمیر نگهداری حوزه وظیفه مهندسی، ولی وظیفه مهندسی طراحی هستش، طراحی هست تا کامیشنینگ. این متفاوت بودن این نوع فرهنگ تو جامعه ایران و جامعه مثل آلمان فکر میکنم. چالشی مثل زبان داشتی؟ چون یکی از رفیقای من تو هلند فکر کنم حدودش 5 یا 6 بار کارش عوض کرد، محیط اینترنشنال بود میگرفتنش، بعد تو محیط کاری اون ضعف زبانی باعث میشد که نتونه ارتباط بگیره و اونم مهندسی الکترونیک بود، نتونه ارتباط بگیره واسه طراحی پلنا، نتونه اونجور که باید شاید اون خروجی رو داشته باشه، در نهایت از اون شرکت اومد بیرون. خب این اتفاق هم کم و بیش برای منم تقریبا اکثرا حالا نمیتونم بگم، بعد حتی من از چت جی پی تی پرسیدم، اونم تایید کرد حرف منو. این اتفاق کم و بیش برای بچه‌ها میفته اینجا.
فکر میکنم باز برمیگرده اون ریشه فرهنگی کاری که ما داریم. باز با اینکه حوزه اینترنشناله. آره خب من اصلا تمام کریر تایم من اکثرش به جز من مثلا خیلی یه 22 سال سابقه دارم، تقریبا همش اینترنشنال بوده میتونم بگم، به جز سال اول دوم، و با محیطای بین‌المللی کار کردم. فرهنگ کاری خیلی توی بحثای اینترنشنال، محیطای اینترنشنال متفاوت تره. خب باید به زبان انگلیسی باشون صحبت بکنیم اینها، ولی اینجا یه موضوعی که هستش اینه که درسته که شما توی محیط بین‌المللی داری کار میکنی، ولی عمده نیروهای کاری بومی هستن و موقعی که خارج از جلسات کاری صحبت میشه در مورد پروژه یا حالا هر چی، معمولا به زبان اون کشور هستش، بومی اون کشور هستش که اینجا زبان آلمانی، قطعا اگه تو اسپانیا باشه اسپانیایی، ایتالیایی، و اون جاهایی که نقاط کلیدی هست و شما باید ازش یه سری جزئیات ازش متوجه بشی، اون موقع صحبت‌ها به زبان بومی هستش که متوجه نمیشی و بالاخره باید یه سری سیاست‌های کاری هم داشته باشی، در نظر داشته باشی و اینا رو شما متوجه نمیشی و زبان اینجا خیلی مهم میشه، پارامتر مهمی میشه. شده چیزی تو کار اذیتت کنه؟ توی کار حالا شغلای مختلفی که اینجا داشتی، چند تا کاری که عوض کردی، اما چند تا شرکتی که عوض کردی. آره فقط شرکت‌ها رو عوض کردی. تو این شرکتایی که بودی چیزی بوده که اذیتت کنه؟ اذیت که نه، اینم به خاطر نبود اون شاید اون فرهنگ، تفاوت داشتن اون فرهنگ هاست که فکر میکنم مهمترین عاملش این بوده که پروژه ها لید تایم دارن، یعنی زمان محدود دارن. شما باید حتما تو اون زمان اینا رو تحویل بدید. یه خورده مدیریت زمان اینجا خیلی مهمه. این پروژه تو ایران محدود زمانی نداشته. معمولا شما میدونی آخرش میتونی اکستندش کنی، بالاخره چون رقابت خیلی محدودتره شما میتونی اکستندش بکنی، بالاخره چون درگیر پروژه شدی دیپتر شد، بالاخره زبان هم هست، پارامتر زبان هست، روابطی که نتورک هایی که اونجا داری، میتونی این موضوع رو یه خورده اکستندش کنی با تریکایی که بلدی. قطعا اینجا هم اتفاقات میفته، ولی خب به عنوان فرد نیروی خارجی شاید برای من این محدودتر باشه، هرچند برای خودشونم من اینا دیدم خیلی خیلی اسکیجوال، اصلا آلمانی‌ها به پونکتلیش بودن خیلی معروف هستن اینا. آره از قطارا معلومه. حتی قطارشون خورده. من دیگه تو حوزه قطار نیستم، ولی خب آره پونکتلیش بودن، دوست دارن پونکتلیش باشن، یعنی آن تایم باشن، ولی خب عملا خودشون هم میگن آن تایم بودنه یه مقدار از دست رفته. اینو میشه تو حوزه قطار دید. البته میگن که این راهنا مشکل داره، این ریلای قطار مشکل داره و این داستانی که حالا میخوان درستش کنن، ولی کلا اینجوری آره سر قرار رو اینا همیشه 5 دقیقه زودتر 10 دقیقه زودتر میان. ولی جمله دارم به نام گلاش، یعنی الان چند دقیقه دیگه همین حالا مثل همین حالا فارسی خودمون میمونه، 5 دقیقه دیگه میام، یه رو 20 دقیقه احتمال داره یه روز بعد. اون گلایش هم همینجوره، احتمال داره 5 دقیقه 10 دقیقه یه روز بعد. بس که این گلایش کدوم گلایش. جامعه رو چجوری دیدی؟ چجوری تونستی باش ادغام شی؟ قطعا خب راحت نبوده. راحت بوده ادغامش واسه تو این جامعه که ادغام بشی؟ مهمترین مشکلاتی داشتی سر این تو این ادغام فرهنگیه که فرهنگ همان زبانه، یعنی عجین شده با زبانه. وقتی شما زبان بلد نیستی، فرهنگم یه جورایی باش عجین نیستی، یعنی درگیرش زیاد نمیشی. پس لازمه این که درگیر فرهنگ جامعه بشی باید زبانش خوب بلد باشی. من فکر میکنم پارامتر خیلی خیلی مهمیه و اینکه اینجا اینتگریت شدن یه چالشی هستش که برای اکثر مهاجرها هست. من با مهاجرای خیلی کشورهای دیگه هم صحبت کردم، از کشورهای متفاوت، برزیل بوده، هند بوده، نمیدونم چین بوده، حتی ژاپن بوده، اینجاها هستن و باشون که صحبت کردم اینتگریت شدن شامل حال من نیست، شامل حال خیلی ها هستش، چالش های خاص خودشو داره. موفقیت اینجا تو این کشور چجوری می‌بینی؟ چه تفاوتی موفقیت اینجا با کشور خودمون داره؟ مهمترین تفاوتش اینه که
حالا تفاوت‌های زیادی میتونم بگم داره، ولی رشد سرعت در واقع سرعت رشد پیشرفت شما در ژاپن یا آلمان خیلی بیشتره. ولی توی ایران این سرعت انقدر سریع نیست، یعنی با توجه به سرعت زندگی میره بالا. فکر میکنم اینجا زندگی خیلی از زاویه‌هایی تو بحث کاری، نه بحث زندگی، تو بحث کاری سرعت کار خیلی بالاتره. اینجا یعنی سرعت کار بالاتر، یعنی اون روند رشد واسط راحت تره یا مسیر رشد واسط بازه؟ مسیر سختره، قطعا سختره، اما سرعت بالاتره فکر میکنم. خب تو ایران هم واسه یه سری بالاتر. اگر شما خویش فرما باشی شاید، ولی توی بحثای پروژه های بزرگ، مثلا پروژه های بزرگ شبیه نفت و گاز، یا مثلا شبیه نمیدونم حالا دریایی یا چیز، پروژه های بزرگ معمولا انقدر چیز نیست، ضرب العجل نیست، یا انقدر سریع پیش نمیره فکر میکنم. این منظور اینه که اینجا سرعت پیشرفت خیلی کمتر، بیشتره. اینجا سرعت پیشرفت بیشتره. اوکی، این باش موافقم. البته بستگی داره تو چه موقعیتی قرار بگیری. ببینید شبیه به خروجی کارت هم بستگی داره. آره شاید مثلا اگه شما نقطه پیشرفت و صعود یه قله در نظر بگیری، میتونم بگم این قله خب بالاتره نسبت به صعود پیشرفت توی کشوری شبیه ایران. خب این قله بالاتره، مثلا اینجا فرض کن یه قله بالاتر مرتفع‌تری نسبت به اون قله‌ای که توی ایران قرار پیشرفت کنی، قرار برسی، به همون نسبت شیب سریعتری هم داره و شما باید انرژی بیشتری صرف کنی تا به این قله برسی. ولی توی ایران خب شیب اونقدر سریع نیست و یعنی اینقدر تند نیست و لازم هم نیست اونقدرها انرژی براش مصرف کنی. برای خودت چجوری بوده اینجا مسیر پیشرفته؟ اینجا بهتر بوده، یعنی سرعتی بیشتر بوده. آره. تو چه بازه زمانی تونستی به یه حدی برسی که رضایت بخش باشه واسه خودت؟ من در همون بعدش شروعش همون بعد به ورود من به آلمان بوده و بعد از 3 سال الان به نقطه نسبتا بدی نیستم. یعنی اگه میخواستم توی ایران هم به این نقطه برسم، فرض کن، فکر میکنم، من اینا در موردش زیاد مطمئن نیستم، ولی فکر میکنم اگه میخواستم توی این پوینت توی ایران برسم، کسی که از صفر شروع میکنه باید یه چیزی هول و هوش حداقل 12 سال سابقه داشته باشه. ولی اینجا فکر میکنم کسی که، البته خب من یه بک‌گراندی داشتم اومدم، اگه کسی اینجا از نقطه صفر شروع بکنه، فکر میکنم باز تو فاصله 4-5 سال به این نقطه میرسه، حدودا نصف، به نقطه‌ای که تو 12 سال تو ایران رسیدی میرسه. آره. و من اینو دیدم بارها و بارها اینو دیدم و خیلی برام اولش عجیب بود چطور اینا میتونن ریلای بکنن، اعتماد بکنن به فردی که 4-5 سال سابقه داره به این سمت رسیده. یه خورده برام سخته، ولی بعد از زاویه دیگه نگاه میکنم میبینم اون طرف واقعا اون تحت فشارهای خاص خودشو بوده که به اینجا رسیده. ما اونقدر رو تحت اون فشارا نیستیم، خیلی اسموت میره جلو برای ما. ولی این مولتی تاسک بودن ماها یه مزیت اینجا، شاید نه، ولی شاید هم آره. من فکر میکنم که ما یه مشکلی داشتیم توی یکی از پروژه همون، رفته بودیم ژاپن، بعد خیلی سال پیش برمیگرده به شاید 15 سال پیش، با این مهندس ژاپنی که صحبت میکردم، ما یه موردی توی یکی از ژنراتورامون داشتیم و اینها، من از این سوال کردم، یه مهندس اومده بود در واقع داشتیم صحبت میکنیم، به من برگشت گفتش که من مهندس برق هستم، فقط از من اگه سوالی داری فقط از کابل بپرس، هر اطلاعاتی از کابل بخوای، 0 تا 100 بلدم. و در مورد ژنراتور خیلی سوال ساده ای هم بود، اون موقع من خیلی جونیور بودم، ازش پرسیده بودم که بعدها فهمیدم که این سوال خیلی ساده بود و چرا این جوابش بلد نبود. بعد شاید مثلا البته اینجا هم همینه، این موضوع همینجوری دیده میشه، آدما مولتی تاسک نیستن، تک بودی ان منظورته؟ آره تک بودی ان، تو اون بعد خودشون خیلی عمیقن، خیلی چیزا رو بلدن،
فکر میکنم، شاید من اشتباه میکنم. نسل‌های قدیمیشون این نسل قدیمی آره بیشتر، نسل‌های جدیدشون شاید کمتر، ولی نسل‌های قدیمیشون من خیلی خودم لذت میبرم با نسل‌های قدیمیشون بیشتر کار میکنم، خیلی کار بلدن، ولی خب متاسفانه دارن از چرخه کار خارج میشن و یواش یواش دارن بازنشسته میشن. یکی از معضلات هیومن ریسورس اینا هم همینه که اون چرخه قدیمی که با اطلاعات بودن یه گپی، یه فاصله افتاده بینشون با چرخه جدیدی که وارد بازار کار میشن و نمیتونن اون اطلاعات رو که داشتن، تجربه‌ای که داشتن به نفرات جدید انتقال بدن. اون مقدار حجم نیروی کاری که داره وارد بازار کار میشه خیلی کمتر نسبت به اون حجم نیروی کاری که نیاز داره. البته بازم میگم نظرها متفاوته، شاید دوستایی باشن که مثلا بیان برعکس نظر منو بگن یا طوری دیگه باشه، ولی من تو صنعتی که دارم کار میکنم، تو حوزه‌ای که دارم کار میکنم این شکلیه. حالا صنعت دیگه شاید متفاوت باشه، نمیدونم. ولی این مولتی تاسک یک مزیته، به خاطری که خیلی وقتا یه پوزیشنایی هست که موقعی که تو مولتی تاسک باشی بتونی چند تا کار رو همزمان انجام بدی، چند تا فیلد رو بدونی و بتونی تخصص داشته و بتونی همزمان انجامشون بدی، میتونی اون پوزیشن رو بگیری و این مزیت تو نسبت به اون آدمایی که تک بعدیه. البته بعضی وقتا این چالش درست میکنه ها، یعنی چون وقتی میخوای وارد بازی بشی تقریبا باورت نمیکنن شما اینقدر کار بلدی. من بارها برام پیش اومده اصلا باور نمیکنن، ولی با برآینده کارت میتونه نتیجه بگیره. تو با مستلزم اینه که تو با اونا کار کنی، اجازه بازی بهت بدن. این مهمه که بهت اجازه بازی بدن. همین که بهت اجازه بازی بدن خیلی طول میکشه، بهت تراست نمیکنن به هم راحتی. برای خودم پیش اومده که مثلا آقا تو ماه پنجم، تو زمانی که تایم آزمایشی بودم، تونستم یه جهش خیلی بزرگی داشته باشم تو کارم، به خاطر که مولتی تاسک بودم و همین که تو میگی مثلا که بهت اعتماد کنن و اعتماد کردن و بعد از 4 ماه دوباره یه جهش دیگه و اونم کار مولتی تاسک بود. چندین پروژه بود، پروژه‌ای که متفاوت از رشته‌های مختلف تو فیلد دریایی. البته اگه بخوام الان برگردم به سال 2-3 تا سال قبلی شما، قطعا خودت تجربه کردی که پروژه‌ای که از تو میخوان انقدر درگیرت میکنه که حتی شبا اینجا در موردش فکر میکنی یا بعد از ساعت کاری در موردش فکر درگیرش میشه. 6 ماه اول کابوس میدیدم. آره خب این موضوع تو ایران همین تفاوت فرهنگی کاریه دیگه. تو ایران وقتی به تو پروژه میدن اصلا بعد از ساعت کاری تمومه، یعنی کسی اصلا بهش فکر نمیکنه، حتی تو ساعت کاری هم تمومه. یعنی یه جورایی فقط شما 2 ساعت 1 ساعت درگیرشی، 3 ساعت درگیرشی. حالا شاید نمیدونم الان چه جوری شده، ولی معمولا این شکلیه. یعنی کسی اصلا زیاد احساس کردم خیلی درگیر کار نمیشن، یعنی عمیقش بهش نمیشن. خودشون نمیشن، ماها میشیم. من نمیدونم چرا. خود اینا میشن. چرا؟ خود اینا هم میشن، ولی تو زمانی که اون تو دورهای اوسبیلدونگش هستن یا تو دورهایی که مثلا از اوسبیلدونگ تو جونیوری دارن طی میکنن اینها. ولی من دیدم اینجا مثلا الان دیدم اینقدر توانایی یارو اینقدر یه توانایی داره. شما فرض کن به یه مهندسی که نمیخوام قیاس بکنم، همه اینجوری نیستن، ولی تو حالت جنرال وقتی مثلا تو حوزه‌ای داره کار میکنه شما بیای بهش بگی این پروژه رو طراحی بکن، راه اندازی بکن، کامیشن بکن، معمولا تو صنعت ما اوتسورسش میکنن، حتی میان با کشورهای خارجی قرارداد میبندن. خب ولی اینجا این خبرا نیست، اینجا خودشون انجام میدن، چون کسی دیگه این نیست. خارجی کیه؟ کسی که میخوان قرارداد ببندن باید با خودشون قرارداد ببندن دیگه. به خاطر همین اون اعتماد به نفس اینجا درست شده که از خودشون خروجی بخوان، نه از کسی دیگه. و چون قانون هم حمایت میکنه، به نظر من شما اگه یه جایی فیل بکنی هم بیمه اون طراح ساپورت میکنه، همین که اون یارو دفعه دیگه تو بازار شناخته تر میشه که آقا این کار رو تونسته انجام بده یا نتونسته انجام بده و میتونه رقابت بکنه. تو ایران چرا از نیرو خارجی کمک میخوان؟ به خاطر عدم علمه؟ نه، عدم دانش نه، به خاطر اینکه اون داکیومنت سازی یکی از پارامترهای خیلی خیلی مهمه. تو ایران ما فرهنگ داکیومنت سازی نداریم متاسفانه و من ندیدم. اگه هم هست بعدها شکل گرفته یا من درگیرش نشدم، نمیدونم. خیلی دوستام مثلا بالاخره کم و بیش داکیومنت سازی ما خیلی ضعیفه. ما نمیتونیم فرض کنیم یه ماشینی اگه ساختی طراحی کردی نمیتونی منوالش خوب بسازی 0 تا 100. من اصلا ندیدم جایی که بشه این همه تو صنعت کار کردم ندیدم که یه منوال بین‌المللی 0 تا 100 نوشته باشن، فال فایندینگشو، کاستومر ساپورت داشته باشه،
پارت نامبر داشته باشه قطعات، اصلا این خبرها نیست. این فرهنگ خیلی مهمه. ما مهندسای خیلی خوبی داریم ولی اون مهندسا توانایی داکیومنت سازی ندارن. یعنی فقط عدم وجود یکی از پارامتراش اینه. یکی از پارامترهای دیگه‌ش اینه که نمیتونن وارد رقابت بشن به خاطر اینکه ما دیده نمیشیم تو مسائل بین‌المللی. چجوری یه نفر مهندس میخواد بیاد بره یه قرارداد تجاری ببنده بدون اینکه حساب بانکی داشته باشه و به این پولو بتونه انتقال بده؟ به کدوم حساب بتونه انتقال بده؟ و این انتقال حساب، مالیات کم کردن، تریس کردن پول که بشه مثلا طرف میخواد کلیم بکنه فردا، چجوری بتونه کلیم بکنه؟ از چه کانالی بتونه کلیم بکنه؟ هیچ پشتوانه‌ای به نظرم پشتوانه قانونی براش وجود نداره و براش چیده نشده، نمیتونه رقابت بکنه و اصلا دیده نمیشه. وگرنه ما مهندسای خیلی خوبی داریم، اکثرشون هم اکثرا تو همین کشورهای مثل آلمان، نمیدونم کانادا، آمریکا، استرالیا دارن فعالیت میکنن، خیلیاشون شرکت ثبت کردن، خیلیاشون پیشرفت کردن. همینا نمیتونستن تو ایران پیشرفت کنن. چرا؟ اون استعداد فردیه. نه خیلیاش بله درسته، ولی خیلیاشون همینو میتونستن توی ایران انجام بدن ولی بازی براشون، یعنی زمین بازی نبوده. شما وقتی چمنی وجود نداشته باشه چجوری میتونی فوتبالیست خوبی بشی؟ زیر ساختش نیست. مثلا ورزش‌های انفرادیه. ایران تو ورزش انفرادی خیلی موفق تر از ورزش‌های دسته جمعیه. بله بهش میگن تیم ورک دیگه. حالا یه بخش تیم ورک، یه بخش اون استعدادهای فردی اون شخصه. اون زیر ساختای گسترده برای اون تیمه نیستش. بله. تیم ورکش هم قسمت بعدیشه. اگه به خود الان نگاه کنی، خودت آدم موفق میدونی اینجا؟ الان امروزه؟ آره هستم تو حوزه خودم. چجوری به موفقیت رسیدی؟ چند تا پارامتر خیلی هم ساده است فکر میکنم. یکی این که انگیزه باید داشته باشی، پشتکار و صداقت. این سه تا خیلی مهمه. پشتکار خیلی مهمه، یعنی اینکه شما اصلا نباید یادت بره، چون این پروسه گراجوالی هست، تدریجی هست. شما نمیتونی یه شبه برسی. مثلا ما خیلی وقتا تصمیم میگیریم آره بریم یه بیزینسی را بندازیم، یه فلان کارو بکنیم، توقع داریم 3 روز دیگه به نتیجه برسیم. مثلا این خبر نیست، گراجوالی هست، تدریجیه. یه بچه یهو به دنیا نمیاد. 9 ماه تو شکم مادرشه، مادرش باید خوب تغذیه بکنه فلان فلان فلان. بعد 9 ماه بچه ما توقع داریم یه بچه تو شکم مادرش فردا مثلا متولد بشه یا یه ماه اول. این خبر نیست. شما وقتی زبان شروع می‌کنی یه پروسه تدریجیه. چجوری توقع داری 1 ماه 2 ماه به نتیجه برسی؟ برنامه‌ریزی خیلی تاثیر داره. حالا برنامه‌ریزی، چون ما انسان‌ها معمولا موجودات غیر خطی هستیم، برنامه‌ریزیامون همه خطیه. این خطی بودن با غیر خطی بودن ذات ما متفاوته. اینو باید همیشه در نظر داشته باشیم. یه برنامه‌ریزی کوتاه مدت، یه برنامه‌ریزی بلند مدت باید در نظر بگیریم. بالاخره اون برنامه‌ریزی بهت هدف میده، یعنی اون هدف تو جمع و جور میکنه. یک ایده‌ای بهت میده که چجوری باید از چه مسیری این کار رو انجام بدی که برسی به اون هدفت. بله. البته ساده نیست، خیلی سخته. خیلی سخته. شاید باورت نشه، من برای اینکه برنامه‌ریزی بکنم، برای اینکه بتونم برنامه‌ریزی خوبی بکنم و بتونم به برنامه‌ریزی پایبند باشم، مجبور شدم شغلمو ترک کنم. من 2 سال کار نمی‌کردم، رو برنامه‌ام فوکوس کردم. تو پس برنامه واسه جواب داده؟ بله، پشتکار و برنامه، بلند مدت بودن برنامه، چقدر زمان مهم اون برنامه باید انجام بدی. همه دوست دارن. ببین بقال محلم دوست داره مهاجرت بکنه، با تاکسی هم که صحبت می‌کنی راننده تاکسی هم دوست داره مهاجرت بکنه، اما چند نفر از اینا پایبندن به هدفشون. حالا مهاجرت یکی از اهداف، من نمیگم خوب، خیلی برای خیلی هم جواب نداده، اصلا من نمیگم خوبه یا بده، ولی یه هدفه. شما برای هدفت دوست داری پولدار بشی، برای همه دوست دارن پولدار بشن، اما چقدر براش برنامه‌ریزی میکنن، چقدر براش به هدفشون پایبندن، به خودشون متحدن. این تعهد به خود خیلی من فکر میکنم مهمه. این چی میشه که یه سری آدما مهاجرت میکنن موفق میشن، یه سری آدما مهاجرت میکنن و موفق نمیشن؟ از نظر تو چه عاملی میتونه دخیل باشه تو این موضوع؟ شما یاد بگیری رو پای خودت وایسی تا به دیگران تکیه بکنی. اونایی که فکر میکنن موفق نمیشن، اگه باهاشون صحبت بکنی شاید 80%شون اعتقادشون بر اینه آره اینجا منو ساپورت نکرد، فلان اداره من رفتم منو حمایت نکرد، من باید این کارو میکردم، اینا به من فلان قول رو دادن انجام نشد.
همش به دیگران دنبال این هستن که دیگران شاید باید ساپورتشون میکردن به یه نحوی حداقل 5% 10%. ولی من فکر میکنم مهمترین عامل موفقیت اینه که 0 تا 100 باید فکر کنی رو زانوی خودت باید وایسادی و هیچکس قرار نیست تو رو حمایت بکنه. تو الان که تو این جایگاه هستی که خودت آدم موفق میدونی، موفق هستی، چه کسی بیشترین تاثیرات رو تو موفقیت داشته؟ چه چیزی بیشترین تاثیرات رو تو موفقیتی که الان هستی داشته؟ خب استفاده از تجربیات دیگرانی که موفق شده بودن. من پادکست گوش میکردم، کسانی که موفق شده بودن. پادکست ما هم گوش کن. حتما کسانی که موفق شده بودن، زندگی آدم موفق، یا کتابایی میخوندم که آدمایی که موفق شده بودن اینا استفاده میکردم، به هم انگیزه میداد که آره توی مسیری مثلا درستی شاید قرار گرفتم، یه جایی توی مسیری درستی قرار نگرفتم. مثلا یکی از کتابایی که خوندم و خیلی برای من خیلی اثر بخش بود، یکی زندگی آقای استیو جابز بود که خوندم. یکی هم کتاب بنویسید تا اتفاق بیفتادی، همچین کتابی بود. حالا تایتلش درست یادم نیست چون موضوع مال 4-5 سال پیش این کتاب میخوندم. البته مثلا جاناتان مرغ دریایی یا مثلا کتابای شبیه این هم که حالا زندگی شخص خاصی نبود ولی اثر بخش بود. معمولا یاد گرفتم کسایی که موفق میشن با دیگران یه جورایی تفاوت فکری دارن و تو نباید از این ناراحت باشی. این تفاوت فکری ببینی احساس کنی تنهایی، نه، این تنها بودنه شاید اصلا درست تر بودنه. شاید اصلا داری درست تصمیم میگیری که تنهایی، قرار نیست همرنگ جماعت باشی. یه جاهایی بعضی وقتا فکر میکنی هیچکس هم مسیر من نیست، من تو مسیر اصلا مخالف بقیه هستم. بعد یه لحظه به خودت میگی نکنه من دارم اشتباه میکنم، در صورتی که اصلا مهم نیست دیگران دارن چیکار، مهم اینه که تو داری چیکار میکنی. شده به جایی برسی پشیمون شی از تصمیمی گرفتی از اینکه اینجا اومدی، از اینکه مهاجرت کردی، حالا احتمال داره اینجا بری کشور دیگه؟ مهاجرت یه قسمتی از زندگیه و یه پروسه از زندگیه. موفق بودن شما تو کشور خودتونم، من تو کشور خودم آدم موفقی بودم، من آدم ناموفقی نبودم و فکر میکنم که شما میتونی اون موفقیت رو ادامه بدی، بیای تو کشور دیگه هم موفق باشی. حالا دلیل بر نیست تو کشور خودت موفق نبودی اینجا هم نتونی موفق باشی. ولی مهمترین قسمت این قضیه اینه که شما یه جای خودت ثابت کن که هستی دیگه، هر جای دیگه هم اون موفقیت باهات هست. حالا شده تو پشیمون بشی از این حرکتی که کردی؟ با توجه به شرایط فعلی جامعه ایران نه، ولی اگر خیلی بستگی داره به جامعه که من قبلا توش بودم. اگه ببینم جامعه من در حال رشده، خب احتمالا فکر میکنم من باید برگردم، شاید من اونجا بازی بهتری انجام میدم. ولی وقتی میبینم که از تخصص من استفاده نمیشه اونجا با اون نحو و در واقع سازوکاری که باید باشه، یا زمینه هایی نیست که از تخصص من استفاده بشه، دلیلی وجود نمیبینم. من دوست دارم تو بازی بین‌المللی شرکت داشته باشم، ولی جامعه من جامعه بسته ایه. من فقط باید با بازیکنایی که چیده شده بازی کنم. دلیلی هم وجود نداره برای من حتما این اتفاق بیفته. الان موفقیت از لحاظ تو تعریفش چیه؟ خودت آدم موفق میدیدی ایران، اومدی اینجا همچنان موفقی. الان موفقیت از لحاظ تو یعنی چی؟ تعریفش چی میتونه باشه؟ باز این یه سوال شاید مثلا شخصی باشه، نمیدونم. این یه نسخه نیست که برای همه جواب بده. نه واسه تو چیه؟ قطعا واسه هر کسی یه تعریفی داره. واسه یکی که پولدار شه، یکی که سلامت شه، قطعا پول مهمه، خب، ولی اینکه شما شادم باشی هم مهمه. شما باید ببینید چه چیزی شادت میکنه. من فکر میکنم بهتره به این سوال اینجوری جواب بدم: چه چیزی شما را از درون خوشنود میکنه؟ هر چیزی که شما رو بیشتر خوشنودتر میکنه اون موفقیت شما شاید در اون راستا بهتر باشه. احساس رضایت شخصی، رضایتمندی. آره مثلا من رضایتمندی من موفق بودن تو کار، درآمد بهتر، فکر می‌کنم خیلی از مردم جامعه هم این شکلی باشن حالا. ولی خب برای اینکه این اتفاقات بیفته شما باید آدم صادقی باشی، پشت کار داشته باشی
و با انگیزه باشی. اینا باید این چینه باید شکل بگیره. اگه یکی از این پارامترها، من فکر کنم اینا اصول اولی است، اگه یکی از اینا شکل نگیره اون زنجیره جواب نمیده و شما شاید به اون نتیجه که میخوای نرسی. من بوده آدمایی میشناختم، آدمای خیلی موفقی بودن تو حوزه کاریشون، ولی آدمای صادقی نبودن. بعد از این مدت سروایو نمیکنن، حذف میشن. بالاخره شما نمیتونی، ببین شما یه سری پارامترها و شخصیت‌های تو وجودتون هست، انسان هم موجود است اجتماعی، شما نمیتونی اینا را هاید بکنی از اطرافیان. بعد از این مدتی مشخص میشه. اگر که چون پروسه موفقیت شما درگیر اینه که تو جامعه هم باشی. شما آدم موفقی بخوای باشی باید آدم صادقی باشی. آدم باید پشتکار، آدم باید، دیگران باید هم وقتی به شما یه پروژه میدن باید رو شما ریلای بکنن. چجوری میتونه این اتفاق بیفته؟ آدم لویالی باید باشی. اون زمانهایی که تحت فشاری، بله، تحت استرس خیلی زیادی، تحت فشاری شده از داخل خورد بشی، اذیت شی، نمیدونم اون هدفتو گم کنی، چجوری برمیگردی به اون سمت هدفت؟ ببین اینجا قطعا یه سری فشارا رو همه هستش. بله. اون لحظه که برمیگردی به مسیرت چی کار میکنی که برمیگردی به مسیرت؟ سعی میکنم حاشیه‌ها را سریعا، حاشیه‌های خیلی غیر ضروری حذف بکنم. سریعا شریان‌های اصلی رو برقرار بکنم. شبیه یه تانکری میمونه که سوراخ‌های زیادی شده، سعی میکنم تمام اون سوراخ‌هایی که به درد نخوره رو حذف بکنم و فقط شیر خروجی ازش خروجی بگیرم. هر چیزی که باعث بشه انرژی تو رو بگیره سریع حذف میکنم. فرض کن مثلا تو محیط سوشیال هستی، داره انرژی تو، فرض کن اینستاگرام، فیسبوک یا حالا مسائل دیگه میگیره، سریع حذف میکنی، رو برنامه‌ت فوکوس میکنی بیشتر. اون تصمیمه که بهترین تصمیمت بوده تو این مهاجرت چی میتونه باشه که تاثیر خوبی داشته باشه تو مهاجرتت؟ البته خود همون تصمیم مهاجرت خیلی مهمه. نه اینجا اومدی اینجا، بله. مهاجرت کردی، اومدی اینجا، یه تصمیم گرفتی، اون تصمیم خیلی به روند موفقیت تو مهاجرتت کمک کرده. اون تصمیم دیگه وقتی من اومدم دیگه مهاجرت کردم دیگه. نه مثلا خب مهاجرت کردی، بله. ولی یه تصمیمی گرفتی که اینجا به موفقیتت کمک کرده. همه مهاجرت کردن، یه سری موفق شدن، یه سری موفق نشدن. بله. تعریفایی که حالا هر کسی داره. یکی میگه آقا این مهاجرت اصلا خوب نیست و مهاجرت بده و این داستانه، یکی میگه مهاجرت خوبه. اون شخصی که میگه خوبه یه تصمیمی گرفته که تو مهاجرت کردنش یه اتفاقی افتاده که مهاجرت واسش خوب شده. اون تصمیم تو چی بوده؟ زبان بوده، ادغام با جامعه بوده، رفع مشکلات بوده، واسطی تو مسیر، گفتی آقا من وامیستم پاش، این همه مشکلات هست، اینا هستش، برنامه میریزم، این کار میکنم، اون کار میکنم، مشکلات حل میکنم. ترکیبی از همه ایناست که خودت گفتی. خب چون واسه من مثلا راحت‌ترش کنم، واسه من پیش اومده زمانی که دانشجو بودم ساعت 8 صبح میرفتم کتابخونه، ساعت 11 شب برمیگشتم. از مسیر خونه من تا کتابخونه 1 ساعت و نیم راه بود و بعضی شبها بارون میومد، برف میومد، باد بود، خسته کوفته داشتم میومدم، کوله پشتیم رو کولم بود، لپتاپ سنگین، جزوه موضوع کتاب همه اینا بود توش. بعد میومدم بارون میومد، باد میومد، بعد انزایم دیگر که دنیا رو سرم خراب میشد، میدونی احساس ضعف میکردم. بعد میرسیدم خونه تازه 1:30 شب شروع میکردم چیزی خوردن، بعد میخوابیدم. یه تایمی بودش که من 2 ماه و نیم امتحان داشتم. شب پیش می اومد که آقا تو این 2 ماه و نیمی که امتحان داشتم خسته میشم، لپتاپ میزدم کنار، واقعا گریه میکردم از فشار. اینقدر فشار روم بود گریه میکردم. میدونی حالا فشار درسی طرف، فشار کاری طرف، بحث بالاخره دانشجویی، تو یه تایم میتونی کار کنی، یه تایمی باید درس بخونی، تمام این فشارا روم بود. بعد شروع کردم گریه کردم که میکردم. بعد میگفتم که نه، هدف من اینه، من میخوام این کارو کنم، سیت دکترا میخوام، اینجوری میخوام، اونجوری میخوام، این کار باید بکنم، بعد درسامو تو این تایم تموم کنم و شروع میکردم دوباره درس خوندن. یعنی بعد از نیم ساعت 1 ساعت به خودم امید میدادم، ایجاد انگیزه میکردم و شروع میکردم دوباره درس خوندن. این تصمیمه که مستمر انجام بدم، اون هدف رو داشته باشم، هر کاری واسه رسیدن به اون هدفم انجام بدم، این بهترین تصمیم بود که گرفتم. این چیزی که شما گفتی کم و بیش بچه‌هایی که
مهاجرت میکنن، مخصوصا حالا تو حوزه درسی یا کاری، درگیرش میشن. خب یعنی همین فشار روشون هست. حالا قطعا همینجوره. حالا هر کی یه جوریایی فشار روشه، نه که حالا فقط من فشار روم بوده بقیه فشار نبوده، نه هر کی یه نوع فشار روشه. من فکر میکنم که این موفقیت زمانی، یعنی این که بهتر نتیجه بخش تر میشه. برای من پیش اومده یه لحظه به خودم اومدم دیدم از خودم غافل بودم. یعنی چی؟ یعنی که شما باید اون موقع از خودت تنکفول باشی، خودت متشکر باشی، به خودت هم یه استراحتی بدی. مثل یه ماشینی میمونه که داره تخت گاز میره، نه یه خورده بهش استراحت بده، یه ذره آب و روغنشو عوض بکن، یه خورده به خودت برسی، مسافرتی برو، تو فضای تو طبیعت برو، اینقدر اورلود نباید بشی. من فکر میکنم این موفقیت اینجا زمانی بیشتر برای من، یا حالا سوالی که شما کردید در مورد این بود، زمانی بود که با خودم بیشتر خلوت کردم و حرکت بعدی موفق تر. خودت شناختی؟ آره، یه لحظه هایی باید پاز میکردم، رو لود 100% بودم، مثلا فرسون چند ماه، یه لحظه هایی باید پاز میکردم، مثلا از خودم غافل شده بودم، باید فکر میکردم که الان کجام، دارم چی کار میکنم، با چه لودی دارم کار میکنم، یه خورده خودم رو پیدا بکنم. من فکر میکنم این چیزی بود که خیلی به من کمک کرد. برخلاف این که همه میگن باید فول لود بری فلان بری، نه، بعضی وقتا باید اصلا لودتو کم کنی، بعضی وقتا باید به خودت فکر کنی. این خیلی به تو، شاید یه هفته 3 روز فکر بکن به خودت، درون خودت متور شو، خودتو بهتر بشناس و کمتر به خودت فشار بیار. بعضی وقتا واقعا همیشه هر روز صبح که از خواب بیدار بشی تو آینه خودت نگاه کن، بگو که متشکرم ازت که با من هستی، اگر اذیتت میکنم، چون مثل این ماشین میمونه. آره شما وقتی ماشین مثلا خیلی مدل بالا داری، تخت گاز که باش نمیری که مثلا اونم 24 ساعتی یا مثلا به مدت 6 ماه. این بدبخت تمام این فنراش در میاد از فولاد. آدم میگه چیه؟ آدم باش گوشت و پوست و استخونه، روح و روانشه. ما خیلی وقتا از خودمون غافل میشیم، ما خیلی وقتا ظالم میشیم، اصلا یادمون میره شما گرونترین ماشین دنیا در اختیارته، بدنت، روحیت، فکرت. انقدر غرق میشی که اصلا یادت میره اینا رو. من فکر میکنم این پارامتر مهمه تو موفقیت شما توی کشوری مثل آلمان. باقی پارامترها که همه درگیرشن، این فشارا رو هم هست. شاید بازم من اشتباه میکنم، ولی این نظر آره، این تو موفقیت من هم اثر داشته. اگه میتونستی الان به روز اول مهاجرتت برگردی، روز اولی که اومدی اینجا، چه کاری رو عوض می‌کردی یا چه کاری رو انجام میدادی؟ الان تجربه کردی دیگه، الان چند سال اینجایی؟ الان نزدیک 4 ساله. الان 4 سالی که اینجا هستی، بالاخره تجربه دست آوردی. اگه الان روز اولت بود با این تجربه‌ای که تو این 4 سال به دست آوردی، چه کاری رو انجام میدادی یا چه کاری رو انجام نمیدادی که روند مثبتی داشته باشه رو اینجا یا توی ایران؟ نه اینجا. نمیتونم زیاد بازش بکنم چون خیلی بحث طولانی میشه و اصلا از حوزه شنیدن خارج میشه. فقط خیلی سربسته میتونم بگم که سعی میکردم اولین کاری که میکنم سریعتر تو جامعه اینتگریت بشم. این خیلی خیلی مهمه، خیلی اثرات داره تو جامعه کاری و تو جامعه زندگی شخصی. هر دوتاش مهمه اینتگریت شدن. تو جامعه کاری سختره، ولی سیاست برخوردش متفاوت تره. حتی من آدم کلا از سیاست خوشم نمیاد و اینها، من آدم سیاسی نیستم، یعنی اینکه سیاسی خیلی لاجیکی فکر میکنم. این اینتگریت شدنه تو محیط کاری و تو محیط شخصی خیلی مهمه و بیشتر روش فکر میکنم. خیلی‌ها که مهاجرت میکنن میان اینجا، بعد اینجا میرن تو کلونی خودشون. ایرانیه میره تو جامعه ایرانیا، افغانیه میره جامعه افغانیا، عربا میرن جامعه عربا. خیلی نه، به نظر من این اشتباهه. شما اگه قرار بود تو این کلونی باشی، خب تو ایران بودی یا تو جامعه خود بودی، چه نیازی به مهاجرت؟ ولی من به نتیجه رسیده که مهاجرت رو انجام بده. مهاجرت نیازش بوده، مهاجرت رو انجام داد.
ولی اینکه این تو کلونی خودت باشی، یه سری لحاظا خوبه، یه سری لحاظا بده، یعنی یه سری نکات مثبت، یه سری نکات منفی. نه اون کلونی هم باید داشته باشی، بالاخره شما یه فرد ایرانی هستی، با ایرانی باید در تماس باشی، من نمیگم از اون، ولی یه قسمت قضیه اینه که شما تو این جامعه داری زندگی میکنی، تو این جامعه باید اینتگریت بشی. قطعا اینجوریه. یعنی شما اگه اینتگریت نشی نمیتونی پیشرفت کنی. چالش‌های خیلی زیادی برای شما وجود داره. حالا دوستایی که شاید اصلا مهاجرت نکردن شاید اصلا ندونن معنای اینتگریت شدن چیه. اینتگریت شدن ادغام شدن با جامعه، ادغام شدن با جامعه و خیلی گسترده است. علاوه فرهنگی، علاوه زبانی، خیلی گسترده است. تاریخ هست، جغرافیا هست، مسائل حالا یه قسمتش سیاست حکومتی هست، نحوه نگرش مردم هست، تاریخی که پشت اینا هست، خیلی گسترده است. یعنی اینجوری نیست که مثلا شما بگی ولی از هر کدوم یه ذره آدم کوچولو بدونه کمک میکنه. اصلا یکی از شرایط اقامت گرفتن اینه که شما یه درسی دارید اونجا به نام اینتگراسیون، یعنی همون ادغام، که یاد بگیره از همه اینا، ولی خب یه قسمتی کوچیکیه، بقیه‌شو تو زندگی روزمره میشه یاد گرفت. چه توصیه‌ای داری واسه کسی که تازه میخواد مهاجرت کنه؟ مهاجرت کردن خیلی ساده است، اصلا سخت نیست. پس چرا بعضیا یه پلن 5-6 ساله 7 ساله میریزن در نهایت تهش هم نمیان؟ به خاطر اینکه این برمیگرده، شاید برمیگرده، شاید این درون خود منم بود، این برمیگرده به خاطر ایدئالگرایی، پرفکت گرایی دارن، میخوان خیلی عالی انجامش بدن. نه اینجوری نیست. لازم نیست عالی باشه، اصلا لازم نیست هیچ چیزی تو زندگی عالی باشه. اینو من تو سن خیلی بالاتر از جوانی یاد گرفتم. خب تو میان سالی اینو من یاد گرفتم که شما لازم نیست پرفکت باشی، اصلا مهم نیست و فقط تصمیم تو باید بگیری و براش انجام بدی و بری جلو. مهاجرت کردن اولین قدمه. اگه نتونی این اولین قدم رو انجام بدی بهتر اصلا تو این حوزه قدم نذاری. چیزی که من قبلا خودم هم شنیدم از یه بنده خدا، اینو به من گفته بود که مهاجرت کرده و خیلی بهش فکر کردم و دیدم حرف درستیه. شما اگه نتونی اولین قدم رو انجام بدی، قدم‌های بعدی رو نمیتونی انجام بدی، چون انقدر چالش‌های بعدی داری، انقدر چالش هایی داری که باید حتما خودت بتونی اونا رو انجام بدی. دیگه تو مسیرش قرار میگیری، باید سروایو کنی. خب و باید تو حالا بحث سروایو کردن هست، بحث رشد هم هست. اگه نتونی اولین قدم رو انجام بدی بهتره که اصلا مهاجرت نکنی. اینایی که میرن دنبال وکیل، نمیدونم این کارا رو انجام میدن، یا بچه پولدارن یا پول دارن که اون یه قضیه دیگه است، یا دارن بیزینسی وارد قضیه میشن، بیزینسمنن، اصلا وقت این کارا رو ندارن. و این آدمای عادی مثل من بعد اولین قدم خودشون بردارن. حالا این حرف گفتی بچه پول دارن و یه سری آدم عادی اینا، یه چیزش هم تو اینستاگرام میدیدم، یه آقای جا افتاده‌ای سن 60 سال اینجوریا داشت میگفتش که اینایی که مهاجرت کردن و موفقن یا خیلی پولدار بودن یا خیلی آدم بدبخت بودن. حالا من جوابشو دارم. اون لحظه خیلی عصبی شدم، ولی میخوام ببینم نظر تو چیه که این آدم همچین حرفی میزنه. این آدم تنها آدم نیست که شاید منم اگه توی اون جایگاه بودم با توجه به آدمایی که اطرافم هست دارم خروجی میدم، داره آدمای اطرافش میبینه، آدمایی که اطرافشن این شکلی بودن. من نمیتونم از جامعه آماری 5 نفری که دورم هستش بیام جامعه آماری 1 میلیون نفر خروجی بگم اینجوری این شکلیه. ولی یه درصدی میشه گرفت دیگه. بله چند تا ایرانی میشناسی که ولی باید اون آقا هم بیاد بگه که آقا این نظریه مثلا 80% درسته نسبت به جامعه آماری که من دارم. خب من نمیتونم بیام همه را با مثلا یه جامعه آماری بیام به شما بگم، ولی یه سمپلی که مثلا خیلی محدود اطرافم هستش. یعنی فکر نمی‌کنی این جزء اون دسته آدماییه که عدم موفقیتشو میذاره پای جامعه؟ خب ایشون که نگفته من موفق نبودم، که شاید اصلا موفق بوده. خب نه دیگه، جزء دسته بوده که آقا اینجوریه، اونا موفقن، ماها آدمای موفق نیستیم، به خاطر که ما قشر. شاید اصلا یکی از اون پولدارا بوده که داره. نه گفتم ما قسمت دوم گفتم ما قشر متوسط جامعه، ما که متوسط جامعه بودیم ماها موفق نیستیم. اونا که موفقن تو ایران هیچی نداشتن. بازم باید تعریف موفقیت از این آقا شنید. اما شاید مثلا نظر ایشون آدم موفق کسی که سالیانه 5 میلیون یورو بیاد تو حسابش. اون وقت این حرف درسته. آره ولی باید ببینیم موفقیت تعریفش چیه.
کسی که تو ایران بیزینسمنه، مثلا فرض کن بچه پول داره، فرض کن مدیر کارخونه خیلی خیلی بزرگ هستش، خب بیاد اینجا هم در واقع همون خروجی داره. آره این آدم خیلی موفقه. هم آدم بره تو کانادا هم همینه، بره تو افغانستان هم همینه. آدم موفق اونجا هم موفقه. داره خودشو با اون مقایسه میکنه. استانداردهای قیاس اون آدم کیه یا چیه بعد ازش پرسید. استاندارد قیاسش خودش نبوده، یعنی روز قبل خودش با روز بعد خودش نبوده. آره اگه روز قبل و بعد خودش رو مقایسه بکنی قطعا پیشرفتایی داشته. همین که بچهش تونسته تو این محیط آموزشی خوب اینجا پیشرفت بکنه، به 3 زبان مسلط بشه بعد از اینکه حالا 2 زبان یا 3 زبان مسلط بشه بعد از اینکه دوره راهنمایی یا دبیرستان رو تمام بکنه. تا جایی که من شنیدم، تو خودم بچه که ندارم که ببینم که این اتفاق میفته یا نه، ولی جسی گریخته میشنوم میبینم که 3 تا زبان یا 4 تا زبان مسلط میشن. زبان آلمانی رو حتما بلد میشن، انگلیسی رو حتما بلد میشن، زبان اسپانیایی یا لاتین یا یه زبان دیگه رو باید انتخاب بکنن. اگر دوست داشته باشن یه زبان دیگه هم انتخاب میکنن. خب این خیلی به نظر من پارامتر مثلا مهمی میتونه باشه برای شکلگیری آینده بچه شما تو این جامعه. این هم یه موفقیته. چرا اینو کسی نمیبینه؟ تعریف اون آدم یه چیز دیگه بوده. اون آدم دوست داشته یه چیز دیگه رو بولد کنه، نه مزایایی که داره. بله الان مثلا من توی جامعه آلمان دارم زندگی میکنم، ولی همین که شما الان مثلا یه نفری که مهاجرت کرده مثلا توی کشوری، من کانادا نبودم اما جسی گریخته شنیدم، حالا بازم دوستان میتونن کامنت بذارن یا چیزی، ولی قصد اصلا اطلاعات من خیلی ناقصه، ولی چیزی که برداشت کردم مثلا تو جامعه مثل کانادا زیر ساختی وجود نداره. شما اگه بخوای مهاجرت بکنی، شما بخوای از شهری به شهر دیگه بری، یا باید پرواز بکنی یا باید ماشین بگیری بری. قطار و ریل راهن خیلی ضعیفه، وسایل عمومی خیلی ضعیفه، جامعه پراکنده نیست. یعنی کشور رو نیومدن پخشش بکنن، یا حالا حداقل پتانسیلش قبلا نبوده، الان مهاجرا خیلی. ولی این کشوری مثل آلمان تقریبا اکثر شهرها با راهن به هم وصله. شما بخوای اراده بکنی با راهن به این نقطه‌ای برسی، این زیر ساخته. کسی که اومده این زیر ساخته و در اون سال ریخته، ببین چه زیر ساختای دیگه ای هم ریخته. و این زیر ساختا خودش به نظر من خیلی مهمه برای رشد شما. من مثلا راهن مثال زدم، سیستم آموزشی رو واردش بشی همینه، سیستم مسائل عمومی رو واردش بشی همینه. همین که شما وارد یه اتوبانی میشی که نمیخوای عوارضی بدی، توقف نمیخوای بکنی عوارضی بدی، این خودش چه نعمت بزرگیه. بس اون راهنی که کردی یه بخش مهمی از پیشرفت جامعه است، به خاطری که موقعی که تو راهن داشته باشی یعنی رفت آمد داری به اونجا، یعنی اون جامعه اونجا پیشرفت میکنه، توسعه پیدا میکنه. بله قطعا همینه. حالا یه آدم عادی میخواد تو این جامعه میخواد رشد بکنه، شرایط و بستر براش فراهمه دیگه. حالا تو شناگر خوبی هستی، بازیکن خوبی هستی، دست خودته، اما بستر فراهمه. الان من تو ایران میخوام مثلا از تهران با راهن پاشم برم مثلا یه شهر مثلا کوچیک نیمه متوسط، حتی این امکانش برای من وجود نداره. من میخوام شما همین سیستم پست آلمان رو مقایسه بکن. این چقدر قویه که شما یه جنسی که میخری دوست نداشته باشی بلافاصله برش میگردونی تو فاصله کوتاه‌ترین زمان ممکن. شما به همین پست این نگاه بکن. خب این یه بستر آماده برای شروع یه بیزینس خوبه. یه دوستی داشتم زمانی که اومدم اینجا، یه شخص ایرانی به من گفتش که اینجا هر آنچه که بخوای میشه. بخوای کارتون خواب بشی هستش، امکاناتش فراهمه، میتونی کارتون خواب بشی. بخوای موفق بشی، مهندس بشی، وکیل بشی، قاضی بشی، هر آنچه که بخوای میشی، دست خودت. یعنی تمامی امکاناتش فراهمه، فقط مثلا که خودت بخوای تلاش کنی واسه رسیدن به اون هدفت. همه چیز فراهمه، یعنی مسیرش برات بازه. اگر من توی مثلا ایران این شرایط برای من بود، این بسترها بود، چالش ذهنی وجود نداشت برام، شاید مثلا من تو ایران هم میموندم، بیزینس خودم رو ارتقا میدادم، یا تو کارم خیلی آدم موفقی بودم. فکر میکنم اکثر کسایی که شاید به این دید مهاجرت، یعنی این مایندست وجود داشته که مهاجرت بکنن، این بود که برن توی شرایطی قرار بگیرن این بستره وجود داشته باشه که رشد بکنن. من یکی چیزایی که دغدغه‌ای تو ذهنم بود این بود که آقا شما نمیتونی چرا من به عنوان یه فرد زنده تو قرن 21 نباید بتونم یه حساب بین‌المللی داشته باشم؟ چرا؟ این یه سوال خیلی مهم بود تو ذهن من.
من دوست دارم آزاد زندگی بکنم. این یکی از آزادی‌هاییه که یک نفر آدم عادی تو این دنیا داره. یکی از این واقعا مخ من بود و مسائل دیگه‌ای که بعدش پیش اومد دیگه. 3 ویژگی که هر مهاجری واسه موفقیتش باید داشته باشه یا رعایت کنه یا به دست بیاره، میتونی بگی از نظر تو همه عرصه‌ها گفتم خدمتتون، یکیش اینه که انگیزه داشته باشه، پشتکار داشته باشه و صداقت داشته باشه. این 3 خیلی مهمه. حالا تو هر زمینه‌ای که میخواد آدم، میخواد بیزینسمن باشه، فکر میکنم، میخواد نمیدونم مهاجرت بکنه، میخواد تو تحصیلاتش موفق باشه و این پارامترایی که دستته. یه سری پارامترها هم دست تو نیست، بستگی به عوامل محیطی داره که اونا هم بعضی وقتا وزنشون سنگین‌تر میشه و شما آدم نمیتونی به مثلا موفقیتی برسی. خیلی‌ها بودن این 3 پارامتر رو تو ایران داشتن، حتی تو این جامعه نمیشه گفت این کلی نیست مثلا بگم نه تو این جامعه این شکلیه، تو این جامعه اینجوریه، ولی خب اومدن درصد چیزا آوردن پایین‌تر. این درصد این که این عواملی که باعث ریسک حالا یا عدم موفقیت رو آوردن پایین، که مثلا ساپورت قانونی تو رو میکنن، وکیل میتونی داشته باشی یا مثلا و خیلی مسائل دیگه. ولی این 3 پارامتر خیلی خیلی مهمه برای هدفت. اینا لازمه، اینا ابزاراست که باید شما مجهز در واقع اینا اون زمینای بازیه، بهتره بگم ابزارهایی که لازم داری برای موفقیت. مهمترین قسمتش برنامه ریزیه و برای مهاجرت، مخصوصا برای مهاجرت، زبانه. در آخر اگر بخوای موفقیت رو توی یه جمله بگی، موفقیت حس رضایت درونی شما از قرار دادن 3 پارامتر انگیزه و پشتکار و صداقت. مرسی ازت. خواهش میکنم. همه آقای گرم ممنونه. خواهش میکنم. واسه عکس سپاسگزارم. خواهش میکنم.